ابتکار عمل و داشتن سلیقه 2 رکن مهم برای هنر آشپزیه. اینکه بتونی با مواد ساده و دم دستی یه غذای خوشمزه و سریع درست کنی، هنریه که هر کسی نداره. توی این ویدیو میبینی با ترکیب چند تا مواد ساده یه غذای جدید، خوشگل و همه پسند درست میکنی. پس تا آخر این آموزش با من باش. نصف یه سینه مرغ رو به صورت مکعبای تقریباً کوچیک خورد کن. این مقدار موادی که من دارم باش غذا درست میکنم برای 3 تا 4 نفر کافیه. تیکه های مرغ نه خیلی درشت باشه و نه خیلی ریز. مرغای خورد شده رو بریز توی دونه کاسه. نصف قاشق مرباخوری نمک، نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه، یک کوچولو فلفل قرمز، اگه با تندی مشکلی نداری فلفل بیشتری میتونی بریزی، یک قاشق مرباخوری پودر سیر یا 3 حبه سیر رنده شده و نصف قاشق مرباخوری پودر پاپریکا به مرغا اضافه کن. تیکه های مرغ رو با ادویه ماساژ بده تا طعم ادویه ها به خورد مرغ بره. یه پیاز متوسط و نگینی خورد کن. توی یه مایتابه 20 گرم کره بنداز و بذار آب بشه. هیچ وقت کره رو با حرارت بالا آب نکنین چون کره زود میسوزه. همیشه با حرارت ملایم بذارین خودش آب بشه. نصف پیازی که خورد کرده بودی رو به کره اضافه کن. نصف دیگه‌ش هم بذار کنار، بعداً باهاش کار داریم. پیازو توی کره تفت بده تا یه مقدار سبک شه. وقتی پیاز سبک شد، تیکه‌های مرغ رو بهش اضافه کن. با حرارت بالا مرغ و پیاز رو با هم تفت بده تا رنگ مرغ عوض بشه. حرارت گاز پایین نباشه چون مرغ آب میندازه. حدود 300-400 گرم قارچ رو خورد کنی. مقدار قارچ بستگی به خودتون داره. اگه دوست دارین غذاتون پر قارچ تر باشه، از مقدار بیشتری استفاده کنین. وقتی قارچ ها رو بریدین، از وسط نصفش کنین تا تیکه هاش توی غذا بزرگ نباشه. رنگ مرغ که عوض شد، قارچ‌های خورد شده رو بهش اضافه کنید. مرغ و قارچ رو با هم حدود 5 دقیقه با حرارت بالا تفت بدید. چون سینه مرغ زود پخته میشه، کلاً بیشتر از 10 دقیقه لازم نیست بپزین. چون اگر سینه زیاد پخته بشه، سفت و خوش میشه. 5 دقیقه که قارچ رو هم با مرغ تفت دادین، 2 تا قاشق غذاخوری سس کچاپ به مواد اضافه کنین. هم از سس تند میتونین استفاده کنین هم معمولی. بستگی به ذائقه خودتون داره. مواد رو با هم تفت بدین تا سس توی غذا پخش بشه و طعمش به خورد مرغ و قارچ بره. 2-3 دقیقه که سس رو هم با مواد تفت دادین، زیر گاز رو خاموش کنین و اجازه بدین مواد از داغی بیفته و یه مقدار خنک بشه. یه دونه نون لواش رو به 3 قسمت تقسیم کنین و بعدم ببرینش.
یه مقدار پنیر پیتزای رنده شده روی نون بریزین و با دست پخش کنین. 3 قاشق غذاخوری از مخلوط مرغ و قاچ روی پنیر بریزین. مواد رو با یه مقدار فاصله از لبه نون بریزین. نون رو خیلی آروم بپیچین تا شبیه لقمه بشه. فقط نون رو فشار ندین چون نون لواش نازکه، سریع پاره میشه. بقیه لقمه ها رو هم به همین روش درست کنین. توی ظرف پیرکس یا هر ظرف مناسب فر 1 قاشق مرباخوری روغن زیتون یا هر روغن مایع دیگه‌ای که دارین بریزین و با فرچه روغن رو به کف و دیواره ظرف بمالین. لقمه هایی که درست کردین رو کف ظرف بچینین. ظرفی رو انتخاب کنین که تمام لقمه ها توش جا بشه. یه لایه نازک پنیر پیتزای رنده شده روی لقمه ها بریزین و با دست پخش کنین. نصف پیازی رو که نگینی خورد کرده بودین و گفته بودم بذارین کنار رو روی پنیر بریزین و پخش کنین. یه دونه فلفل دلمه‌ای متوسط رو نگینی خورد کنین. من نصف فلفل دلمه زرد استفاده میکنم، نصفم سبز. فقط برای زیبایی دارم از 2 رنگ استفاده میکنم. شما میتونین از فلفل دلمه زرد و نارنجی هم استفاده کنین. اگرم فلفل دلمه رنگی نداشتین از یه رنگ استفاده کنین. فلفل دلمه های خورد شده رو هم روی مواد بریزین و پخش کنین. غذامون دیگه آماده است که بره توی فر. ظرف رو بذارین توی فر با دمای 180 درجه 10 دقیقه بمونه. بعد از 10 دقیقه شعله پایین فر رو خاموش کنین و شعله بالا رو روشن کنین و بذارین 5 دقیقه هم با شعله بالا بمونه تا روی غذا طلایی بشه. بله، اینم از غذای جدید خوشمزه‌مون. اگه تا حالا این غذا رو درست کردین توی کامنت ها برام بنویسین، چون من بعید میدونم کسی این غذا رو تا حالا امتحان کرده باشه. بهتون پیشنهاد میکنم حتما یه بار درستش کنین. مطمئن باشین از تمام ازش کلی لذت میبرین. اینو یادتون باشه که هنر آشپزی تو وجود تک تک ماها هست. فقط باید پرورشش بدین. تا یه آموزش دیگه و یه غذای دیگه مراقب خودتون باشین.